ده‌ها هزار مرد خارجی که می‌خواهند اجازه اقامت دائمی یا شناسنامه روسیه را بگیرند اکنون زیر خطر ماندند. با فرمان ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه از ماه نوامبر امسال آنها باید با وزارت دفاع قرارداد امضا کنند که در اکثر موارد معنای فرستادن به جنگ ضد اوکراین را دارد. خبرنگاران سیستم بخش تحقیقاتی رادیوی آزادی در این مورد با یک زاده آذربایجان با نام اکیف صحبت کردند. او 4 سال پیش به روسیه رفته با زنی روس ازدواج کرد و آنها در ولایت نیژنی نوگورود خواجگی کلانی را پیش میبرند. اکیف نیت گرفتن اجازه اقامت دائمی در روسیه را داشت، اما در مرکز مهاجرت به او گفتند که تنها پس از امضای قرارداد یا شرطنامه برای خدمت حربی میتواند که حجتهای خود را پیشنهاد کند. ماریا همسر اکیف باور داشت که کارمندان خدمات مهاجرت فرمان پوتین را نادرست فهمیدند. زن میگوید او با امبودسمن یا وکالتدار حقوق انسان در محل زیستشان مشورت کرد و او گویا تصدیق کرده است که از اکیف امضای یگان قرارداد طلب نمی شود. اما با گفته ماریا کارمند خدمات مهاجرت به طور قطعی گفته است که اگر معقول نباشد روسیه را ترک کنید. در اداره‌های دیگر نیز با آنها همین گپ را گفتند. خبرنگاران سیستم میگویند پیش از گرفتن اجازه اقامت به طور رسمی مجبور کردن مهاجران به خدمت حربی در روسیه میتواند تجربه کم سابقه در جهان باشد. در اکثر کشورها خدمت در ارتش تنها از آنهای طلب کرده میشد که شهروندی و یا حق اقامت دائمی دارند. اکیف بستن قرارداد را با وزارت مدافعه روسیه نپذیرفت، بنابراین به احتمال زیاد ناچار است روسیه را ترک کند. همه می‌بینند که روسیه جنگ استیلاگرانه و تجاوزگرانه رو پیش میبرد. همه البته در این کشور اوج گرفتن احساس مهاجرستیزی رو می‌بینند و درک می‌کنند که در آینده نزدیک آنها را هیچ چیزی خوب انتظار نیست. چون این طلب که اگر نمی‌خواهی کشور رو ترک کن یا اگر خدمت کردن نخواهی از اینجا برو، البته بسیاری ها را به حیرت آورد. کسی این رو انتظار نبود. در شبکه‌های اجتماعی پیام‌های آدمان دیده می‌شود که نوشتند از ترس چیز و چاره خود را جمع کرده و پگاهش پرواز کردند. در فرمان نوی پوتین اینچنین گفته می شود که مردان خارجی می توانند درباره کارناشایم یا ناموافق بودن خود به خدمت حربی حجت طبی پیشنهاد کنند. اما با نظرداشت آنکه کمیسریت‌های حربی روسیه بعضاً چنین سندها را نادیده گرفته و آدمان را به میدان جنگ می‌فرستند، این بند فرمان می تواند تنها یک رسمیت باشد. ولنتینا چوپیک حامی حقوق مهاجران گفت مهاجرستیزی در روسیه بیشتر شده است و تشبث کرمل عملیات نیروهای امنیتی را نسبت به مهاجران و سازمان ملت‌گرایانه روسیه آبشینه یا خود جمعیت روسیه قانونی می‌گرداند. در بعضی از این به اصطلاح تفتیش ها که در اصل خودسری غیر قانونی جنایتی با استفاده از زورآوری می باشد، کارمندان پلیس نیز شرکت می کنند. من فکر می کنم متاسفانه این حادثه ها زیاد می شوند، زیرا مهاجران یک دشمن خیلی موافقی هستند که آنها را در بین ازدحام معلوم و حمله کردن و شکستن آسان است. با این واسطه آنها سلطه‌جویی خود را نشان می دهند. خبرنگاران به پهلوی دیگر فرمان پوتین هم اشاره می کنند. صرف نظر از آنکه فرمان بیش از یک ماه باز عمل می کند، نه رسانه‌های دولتی و نه منصبداران روسیه جزئیات را آشکار نکردند. تنها همین را ذکر نمودند که آن شهروندان خارجی که به جنگ می روند می توانند با ترتیب ساده شده اجازه اقامت یا شهروندی گیرند. مصاحبان سیستم گفتند که آنها ترک روسیه را نسبت به جنگ در اوکراین بهتر می شمارند. با در نظر داشتی آنکه آنها واقعا تصمیم گرفتند که خدمت نکنند، این به مثل یک مسئله بحث نشدنی است. من فکر می کنم آنها این را جنگ خودشان نمیدانند که برای آن حتما باید بجنگند و بمیرند و واقعا هم در اینجا بحث کردن دشوار است، زیرا این در واقع جنگ آنها نیست. به گفته منابع مستقل، ارتش روسیه تلفات زیاد دیده است و با نارسایی سربازان روبروست. کرمل تلاش دارد که این کمبود را از حساب زندانیان و شهروندان خارجی عمدتاً از کشورهای آسیای مرکزی جبران کند. حالا به این فهرست گروه نوی آدمان یعنی داوطلبان حق اقامت دائمی در روسیه داخل شدند.